شریک برنامه ما هستند شرکت داروسازی صاف سودا. اگر شما خود را فربه یا خراب کردن خواهید و یا موی سر شما میریزد و یا در بدن خود سفید شوی را احساس میکنید، پس به شرکت صاف سودا مراجعت کنید. سلام بینندگان عزیز، مخلصان فخرالدین عربشو و منیژه. چگونه که به همه شما معلوم است، فخرالدین عربشو انیقترش گروه عربشو یک جایه یک سرود هجوی با نام زمانه پیشکش شما کرده بودند که از جانب شما خیلی خوب پذیرفته شد و با درخواست زیادی مخلصان و خود شما بسیار خواهش کردید که فخرالدین عربشو یک جایه با منیژه بانو قسم دومی انا همین سرود را آماده کرده پیشکش شما کرده باشند و این نوبت یعنی در قسمت دوم سرود هجوی زمانه تنها فخرالدین عربشو و منیژه بدون سعدی قسمت دوم را آماده کردند. انیقترش چند روز قبل در استودیوی SP Production با کمک استودیوی تاجیکان گروپ و یک برادر قدردان ما، دادر عزیز ما با نام کش ترانه را آماده کردند، یک جایه سرودند. و روزهای نزدیک کلیپ آن از کانال فخرالدین عربشو و منیژه اینچنین تاجیکان گروپ پیشکش شما کرده می شود. و درباره قسمت دوم ترانه زمانه بهترش از خود فخرالدین عربشو پرسان می شویم که آهنگ رو، تنظیم موسیقی رو کی انجام دادند، شعر آن رو کی نوشتند و کی پیشکش مخلصان کرده می شود. تشکر زیاد عبدالرحمن جان. وقتی که زمانه قسم یک رو ما مثال آماده کردیم، از جانب یک شاعر خوب بودن، استاد شاهزمان بودن، مثل زمانه یک رو ما شاهزمان فرخاری پیشکش مخلصان کردیم. بعد از با تکمیل برادرم با فکرم لطیفی بودن ما کردیم. وقتی که دوامی مثال قسمی مصرع های مثال شعر رو زمانوی کردم و مثال دیگرگونی کردیم، همراه سعدی جان، همراه منیژه جان مثال این رو رفته در استودیوی بختیاری بیگی جان در نویه عبدالرحمن جان در آنجا هم ثبت آواز و هم تنظیم موسیقی رو کردن. عبدالرحمن جان مثال ثبت کردیم و این کانال قربان امگت فیلم برنامه رو ثبت کردن، کلیپ کردن، مثال با مخلصان پیشکش کردن. از طرف مخلصان خوب پذیرفته شد و یک زمانی بود که مثال بعد از مثال شرطنامه ما تمام شدن، مثال با دستگیری کانال تاجیکان گروپ باز برای مثال افیر یا برای یوتیوب برای آماده کانال ما مثال کانال شخصی خود شما شده شد. مهران جان برادر عزیزم مثال ریوری رسوندن راهبری این کانال تاجیکان گروپ. در آنجا ما از طرف یک برادر عزیزم به طریق ایما امروی ما مثال گپ زدن، گفتن که اکای فخرالدین یک سرود زمانه دو تون مثال ما محقول شد، همون را شما میتونید که برای ما غریبان در مثال در همین وضعیت کرانتین برای ما امروز آماده کنید سرایت. یک دو جمله‌اش نوشتن به طریق ایما که آرزو جان ما محقول شد. بعد اینا ما آماده کردیم. آهنگ برای شما مثال شناس است، آهنگ مثال قدیمی است، مثال هنرمندان پیش میخوندن خلقی است، هنرمندان افغان و هم تاجیک سرایده. و تنظیم موسیقی رو که انجام دادن؟ تنظیم موسیقی رو برادر عزیز ما الهام جان مرادوف انجام دادن. که گفتین ثبت آواز رو در استودیوی SP Production کش برادر عزیز ما کش
ثبت کردن. دستگیری مهروج بود از کانال تاجیکان گروه. همروی منیجر جان آماده کردیم، یک روز کانتا کردیم، دو کسر تیاری دیدیم. بعد ثبت آواز شد، تمام شد. سرود علاقه آماده است. بله سرود علاقه آماده است. بعد بسیارتر مردم در یک برنامه گفتن که وقتی که در پخش مستقیم پریامو افیر یا که در اینستاگرام مثال میومد بفرم در شما مثال سوال میدید بله. در مهروج کانال تاجیکان گروه که در همینجا چند بار همراه شما عبدالرحمن جان افیر کردیم منیجر رو بسیار پرسیدن همراه منیجر زمانه را خون منیجر در همون زمانه یکم 4 مصرع از همون سرود خونده است خودش بگه با نگینه با علم به هیچ فهم میگه الان ما نصیب باشه گفتیم که همراه منیجر جان برای آوازی خوبش استعدادی خوبش همراه منیجر می سرود رو با کلیپش بله و متن این سرود از اوله کلا فرق میکنه تغییر داده شده است. این گفتم برای غریبه و کرانتین هم خیلی فرق میکنه. کلیپ رو آماده نکردید علاقه؟ کلیپ رو انشالله نصیب باشد با دستگیری برادرم میرو جان باز دیگر رفیقان که مثال دستگیری میکنن دستگیری یک وای بگیم ده مالیویشه اسپانسرش میکنن برای ثبت و آماده کردن انشالله این هم از طرف غریبای روسیه هستن گفتن که کمو دستگیری میکنیم شما همین کلیپ یک بالا کرده همین زمانه را تستر برورید. بله انشالله ما همین هفته آماده همین سرود زمانه هستیم باز یک کلیپ دیگر هم داریم انشالله. و منیجر بانو چی گفتنی هستن به مخلصان؟ شما خاموش نشستید؟ اگه منیجر برای میدونید چی گپ زدن عبدالرحمن جان وقتی که ما چند بار در پریامو افیر بودیم تنها بودیم منیجر بسیار پرسیدن ما ندانستیم مثال بعد یک روز مثال در وای اینستاگرام ایمو نوشت که اکا جان بیمار هستم ای حالم به خبر شوید همین بیماری همین بعد ما در یک وای از صحنه را ایده داد بعد هم صحنه را ولی شما بیمار گفتید باز من قریب از نه شما دور میشینم که باز به من نگذارد بیماریش با مخلصان که بسیار میخواهند که از زبان خود شما چیز شنیده باشند. چی گفتنی دارید؟ سلام مخلصان عزیز، ما با همراه استادم اکای فخردین شعر زمانه قسمی 2 را که نصیب کردگی باشد پیشکش شما میکنیم. مرحمت از کانال فخردین عربشو و منیجر تماشا کنید و سلامت باشید.